در رابطه با ارکان اوراق طبیعی الان سه تا رکن بیشتر وجود نداره، برخلاف سایر ابزارهای تأمین مالی در بازار سرمایه که ارکان متعددی دارن، اینجا کلا سه تا رکن وجود داره. یکی بحث عرضه کننده است، کارگزار عرضه کننده، و رکن سوم هم کمیته انتشار اوراق طبیعی. خب عرضه کننده هر شخصی هستش که یه تعدادی سهام در واقع راکد رو در پورتفوش نگهداری میکنه و قصد فروش اون رو در بازه کوتاه مدت یا میان مدت نداره و میخواد که خب بر اساس این سهامی که در پورتفوش هست و راکد هست بیاد یه تامین مالی انجام بده. کارگزار عرضه کننده کارگزاری هست که خب عرضه اوراق طبیعی و تسویه اون اوراق از طریق اون کارگزار انجام میشه. رکن سوم هم کمیته انتشار طبیعی که در واقع تشکیل شده از سه تا عضو حقوقی، از سازمان بورس، شرکت بورس و شرکت سپرده‌گذاری، که وظیفه اصلیش بحث تصمیم گیری هست راجع به انتشار اوراق طبیعی و مدیریت ریسک این اوراق. در کل همین سه تا رکن در اوراق طبیعی وجود داره و ارکان دیگه‌ای که معمول هست مثل مشاور، حسابرس، امین یا بازارگردان توی این اوراق وجود نداره. این خودش باعث میشه که هزینه انتشار یا نرخ در واقع تأمین مالی عرضه کننده کاهش خیلی خوبی داشته باشه و این رو جذاب بکنه برای عرضه کننده ها. بسیار خب، عرض کردم که یکی از وظایف اصلی کمیته انتشار بحث مدیریت ریسک اوراق هست. خب ابتدا باید ببینیم این ریسک اصلا از کجا ناشی میشه. عرض کردم اون اوراق طبیعی که اختیار فروش طبیعی که فروش رفته، دارنده اوراق اگر که در سررسید بیاد و اعمال بکنه، عرضه کننده متعهد هست که در واقع سهام پایه رو خرید بکنه. بابت این تعهد و کنترل ریسک نکول این تعهد، کمیته انتشار یک پورتفوی از سهام رو به عنوان وثیقه از عرضه کننده درخواست میکنه و عرضه کننده موظف است که این پورتفو رو در شرکت سپرده‌گذاری توثیق انجام بده. من فقط ببخشید کلام شما رو قطع میکنم، چون دو جا فرمودین که شخص میتونه بیا تبعی منتشر کنه، حقیقی هم میتونه تو پورتفوش یه سهام راکت باشه بیا تبعی منتشر کنه؟ بله، هیچ مشکلی وجود نداره. هم اشخاص حقیقی و هم اشخاص حقوقی در واقع امکان انتشار دارن، فقط بحث این هستش که چه تضامینی قرار ارائه بدن بابت کنترل ریسک این اوراق و در واقع چه منابعی رو در واقع پیشنهاد میدن برای باز پرداخت یا باز خرید این اوراق. حالا باز جلوتر من راجع به این بحث هم توضیح میدم خدمتتون. محل ریسک دوم بحث اختیار خرید طبعی هستش. اگر که دارنده اختیار خرید در واقع بیاد و اوراقش رو اعمال بکنه، اگر که عرضه کننده در واقع بیاد و اختیار خرید خودش رو اعمال بکنه، طرف مقابل متعهد هستش که سهم پایه رو حتما به عرضه کننده تحویل بده. برای کنترل ریسک این بخش، خود اون اوراق دارای پایه که در واقع از عرضه در اون تو روز عرضه در واقع منتقل شده به پورتفوی شخص، این توثیق میشه در همون روز و این در واقع تضمین ایفای تعهد دارنده اوراق هست در سررسید. به این شکل کمیته انتشار تا الان بحث اوراق طبعی رو، ریسکش رو کنترل کرده و مشکل خاصی هم تا الان تو این زمینه وجود نداشته. برای تضمین صرفا فقط سهم وثیقه میشه یا نه وثیقه های دیگه مثل ضمانت‌نامه بانکی یا چک یا چیز دیگه هم مواردی میشه؟ مواردی که تا الان کمیته انتشار قبول کرده پورتفوی از سهام بوده و ضمانت‌نامه بانکی، این دو مورد تا الان مورد قبول قرار گرفته. و میتونید بفرمایید که چند درصدش باید پورتفوی سهام باشه؟ آیا مثلا دستورالعمل خاصی داریم یا نه بنا به اون سهم پایه‌ای که دارن انتشار میدن اون متغیره؟ چند درصدش باید پورتفوی سهام باشه، چند درصدش ضمانت‌نامه بانکی؟ ببینید درصد خاصی توی دستورالعمل‌ها آورده نشده. کلا بحث مدیریت ریسک و وثایقی که مورد نیاز هست در دستورالعمل اوراق طبیعی بر عهده کمیته انتشار قرار داده شده. رویه فعلی کمیته انتشار هم این هستش که یا پورتفوی از سهام رو دریافت میکنه یا ضمانت‌نامه بانکی. فعلا کیسی وجود نداشته که بخشی سهام باشه و بخشی ضمانت‌نامه بانکی.
در رابطه با همین بحث ریسک، حالا صحبتی که هست اینه که خب خیلی از اوراق بحث نکول رو دارن و حالا در تاریخ این و اتفاق در دنیا هم اتفاق افتاده، حتی از سمت کشورهایی که اوراق منتشر کردن. الان وضعیت این ریسک چطوریه توی اوراق طبیعی؟ آیا سابقه داشته توی بازار خودمون شرکتی نکول کنه این موضوع رو یا نه؟ هر شبت که نه، سابقه نکول در اوراق طبیعی وجود نداشته، بعضاً چند روز تأخیر بوده در پرداخت در واقع وجوه، ولی نکولی که منجر به نقد شدن وثایق بشه نه، در بازار وجود نداشته و این مدیریت ریسکی که تا الان کمیته انتشار انجام داده در واقع به شکلی بوده که اوراق به نکول نرسیده. خب این یک مزیت بزرگیه برای خریداران دیگه، چون میدونم مثلا در کوتاه مدت چون سرتش نهایت دو ساله باشه به سود میرسن با توجه به سابقه ای که داشته، چون نکول هم نداشتیم به سود میرسن. حالا اون سوده متغیره که حالا فکر کنم اشاره میفرمایید شما، اون سوده میتونه متغیر باشه ولی سوده هست. بله بله، سوده قطعا هست. عرض کردم سود خودش ناشی از اون اختلاف بین خرید در واقع سهم پایه و قیمت اعمال هست که در روز عرض سهم پایه رو خرید میکنه، در روز سررسید سهم پایه رو با یه قیمتی میفروشه و این اختلاف میشه سود عرضه کننده که قطعا اتفاق میافته. خب در رابطه با معاملات اوراق طبیعی هم من مختصری خدمتتون توضیح میدم. در روز عرضه اوراق طبیعی وظیفه کارگزار هست که با دستور خریدار و فروشنده بیاد معامله خود اوراق طبیعی رو انجام بده و همچنین معامله نماد پایش رو به شکل بلوکی. قیمت اوراق طبیعی بر اساس اون نرخ تأمین مالی هست که عرضه کننده در واقع اون ابتدا خودش پیشنهاد داده. اگر که به عنوان مثال نرخ 22 23 یا 24 درصد تعیین شده باشه برای انتشار، قیمت طبیعی به شکلی تعیین میشه که فاصله بین قیمت عرضه سهم و قیمت اعمال و خود اون مبلغی که بابت طبیعی پرداخت میشه در واقع اون نرخ 23-24 درصد رو ایجاد بکنه. ما الان در بازار بدهی همونطور که تو اسلاید شما ارائه میدادم دیدیم که عمده شرکت ها نرخشون 18 درصده که دارن میان تأمین مالی انجام میدن، حالا با تارگت های 4 ساله 5 ساله. میانگین نرخی که طبعی داره منتشر میشه چقدره؟ فکر کنم 22 اگر اشتباه نکنم. میانگین الان چقدره تو بازار؟ ببین حد اکثر نرخی که تا الان منتشر شده 23 درصد بوده البته برای اوراق تأمین مالی، ولی به طور میانگین همون فرمایش شما صحیح هست که 22 درصد در واقع این اوراق داره منتشر میشه. خب در حین دوره اوراق طبعی عرض کردم که سهم پایه اوراق توثیق شده و قابل فروش نیست، بحث معاملات ثانویه رو هم که با هماهنگی بورس قابل انجام هست و مشکلی در این خصوص وجود نداره. در روز سررسید اوراق طبیعی اون کسی که دارنده اختیار هست باید درخواست اعمال ارسال بکنه. الان نوع تسویه‌ای که در اوراق طبیعی وجود داره و کلن در مشتقات به دو شکل هست، یا تسویه به شکل فیزیکی هست یا تسویه به شکل نقدی. تسویه فیزیکی که خب به معنی فروش سهم پایه هست با قیمت اعمال، یعنی سهم پایه از پورتفوی دارنده اختیار خارج میشه و مابعضاش با توجه به قیمت اعمال به شکل نقد به حسابش واریز میشه. اما تسویه نقدی فقط بحث مابعد تفاوت قیمت اعمال و قیمت سهم پایه در روز سررسید هست و سهم پایه دیگه از پورتفوی شخص خارج نمیشه، فقط اون مابعد تفاوت رو دریافت میکنه و فرایند اوراق در واقع به اتمام میرسه. نکته‌ای که الان وجود داره در دستورالعمل‌ها هم اومده بحث این هست که تسویه نقدی فقط با توافق طرفین امکان پذیر هست. به همین دلیل ما نیاز داریم که اولویت تسویه دو طرف یک اوراق طبیعی رو در واقع داشته باشیم. اگر که هر دو طرف گفته باشن که من تسویه نقدی رو می‌خوام، تسویه به شکل نقدی انجام میشه، ولی اگر هر کدوم از طرفین بگن که تسویه در واقع تسویه فیزیکی رو به عنوان اولویت انتخاب کرده باشن، تسویه قطعا به شکل فیزیکی انجام میشه. تا الان اکثر اوراق طبیعی که منتشر شده تسویه فیزیکی شده، چون به هر حال اون روز آخر نیاز دارن که حتما سهم برگرده و اون نقدینگی که ابتدا پرداخت کردن به حسابشون واریز بشه. من ببخشید دوباره یه سوال دارم برام پیش اومد. چه افراد حقیقی و چه افراد حقوقی که فرمودی میتونن بیان طبعی منتشر بکنن و از این مسیر تامین مالی بکنن،
خب یه پولی به اون حساب واریز میشه دیگه، حالا به عنوان هزینه تامین مالی. آیا براشون مهمه اون برای شما، یعنی گزارشی میگیرین که آقا اون پولی که به دست آوردین صرف چه موضوعی خواهد شد؟ بله ببینید، حالا بحث کمیته انتشار رو توضیح میدم. در کمیته انتشار این هدف باید توسط عرضه کننده ارائه بشه و مورد دفاع قرار بگیره. بعد که تایید شد، در واقع چک میشه که اون منابعی که حاصل شده دقیقا در همون هدف مورد استفاده قرار گرفته باشه. و اگر اشخاص حقیقی تو اون هدف انجام ندن چی؟ چون حقوقی ها چون معمولا روی تابلو هستن، اقدامات حالا مطابق با دستور عمل تخلفات کمیته تخلفات باش برخورد میکنه. بله. حقیقی چطور؟ آیا حقیقی هم به کمیته تخلفات اجرا پیدا میکنه در نهایت؟ بله ببینید، در دستور عمل این بر عهده کمیته انتشار قرار داده شده. کمیته انتشار در واقع جلسه برگزار میکنه برای همچین کیس هایی و تصمیم گیری میکنه که چه اقدام انضباطی باید انجام بشه راجع به این موضوع. بعد معمولا توی چه راهی استفاده میشه؟ یعنی چیزی که معمول استفاده میکنن شرکت ها یا اشخاص حقیقی برای تامین مالیشون دقیقا تو چه زمینه ایه؟ بله ببینید، اهداف متنوع هست. اهدافی که تا الان در کمیته انتشار مطرح شده و مورد قبول قرار گرفته، خب یکی بحث تامین مالی پروژه های زیر مجموعه شرکت هست، میتونه پروژه تولیدی باشه یا مثلا افزایش سرمایه بخوان شرکت بکنن در شرکت های زیر مجموعه. یکی بحث بازپرداخت بدهی ها هست که مثلا یک موردش میشه پرداخت سود یا توزیع سود بین سهامداران، بابت این بدهی میتونن اوراق رو منتشر بکنن. و موضوع آخری هم که تا الان منتشر شده بحث بازارگردانی هست، تزریق در واقع این منابع به یا صندوق‌های بازارگردانی یا به شکل مستقیم خرید سهام زیر مجموعه. خب در روز سررسید اوراق تبعی از کردم دارنده اختیار میاد و درخواست اعمالش رو اعلام میکنه. کارگزار این درخواست‌ها رو تجمیع میکنه برای مشتریش و به شرکت بورس یا فرابورس ارسال میکنه. در مرحله بعد شرکت بورس این درخواست‌ها رو مورد بررسی قرار میده و با اون شرایطی که در اطلاعیه عرضه اومده یه در واقع بررسی روش انجام میشه، ببینیم که این درخواست‌ها معتبر هست یا نه. اون درخواست‌های معتبر هم در نهایت فرایند اعمال براش انجام میشه و کل فرایند تامین مالی از طریق اوراق تبعی بعد از اعمال به اتمام میرسه. در رابطه با کارمزدهایی که در اوراق تبعی عقص میشه، خب یه بخشش اون کارمزدهای خود معاملات هست. اینجا در دو بخش داره معاملات انجام میشه، یکی خود اوراق تبعی هست، تبعی اختیار فروش تبعی، که خب کارمزد خریدش حدود 0.1% هست و فروشش هم به همین ترتیب 0.1%، عدد زیادی نمیشه برای اوراق تبعی. موضوع دوم خود دارای پایه یا اون نماد پایه هست که به شکل بلوکی داره روز عرضه معامله میشه، اون در واقع کارمزدش مشابه سایر اوراقی هست که به شکل بلوکی معاملهشون انجام میشه، به همون شکل در واقع با اون سقف 5 میلیون تومان کارمزدش اخص میشه. ببخشید، یعنی کارگزار این وسط تنها کارمزدی که دریافت میکنه کارمزد روز معامله است، از عرضه کننده کارمزد دیگه نباید دریافت کنه؟ کارمزد اون معامله خب از دو طرف گرفته میشه دیگه، یعنی هم از خریدار اوراق تبعی یا سهام پایه و هم از عرضه کننده، هر دو طرف در واقع اون کارمزد رو پرداخت میکنه، یه بخشی سهم کارگزار هست و بخشش هم سهم بقیه ارکان. عرض شود که خب در سررسید اوراق تبعی معامله اتفاق نمیفته، به همین دلیل کارمزد معامله اونجا وجود نداره. در سررسید یک کارمزد اعمال داریم که 0.05% هست که از طرفین گرفته میشه، طرفین کسانی که اوراق برشون اعمال شده، و یه بحث مالیات هست که در واقع اون کسی که سهام پایه از پورتفوش خارج شده توی تصفیه فیزیکی باید اون مالیات انتقال سهام رو هم پرداخت بکنه. غیر از این دو مورد دیگه کارمزد معامله وجود نداره در سررسید. خب این توضیحات کلی بود که راجع به اوراق تبعی هست. اگر که حالا عرضه کننده‌ای بخواد از این اوراق استفاده بکنه و انتشاری انجام بده، اولین کاری که باید بکنه این هست که درخواستش رو به شرکت بورس اعلام بکنه. اعلام این درخواست از طریق تکمیل 3 فرم اتفاق میفته، یکی فرم درخواست انتشار و تعهد تسویه هست، یکی فرم گزارش توجیه انتشار، و مورد سوم هم که اگر
در واقع اون عرضه کننده نهاد مالی باشه، باید یه تاییدیه کفایت سرمایه هم از مدیریت نظارت و نهادهای مالی سازمان داشته باشه. این سه تا فرم در مجموع تکمیل میشه و برای شرکت بورس ارسال میشه. شرکت هم بررسی میکنه فرم ها رو، اگر که ایرادی وجود نداشته باشه این رو به کمیته انتشار ارجاع میده. فرم ها رو از کجا میتونن دریافت کنن اونایی که بخوام تبعی منتشر کنن؟ فرم ها روی سایت شرکت بورس در دسترس tse.ir فکر کنم tse.ir بعد ارشد که خب کمیته انتشار با توجه به این پرونده‌ای که ارجاع شده برگزار میشه با حضور خود عرضه کننده و عرضه کننده اونجا از گزارش توجیهی که ارائه داده دفاع میکنه. یکی از مسائل مهمی که وجود داره نحوه بازپرداخت این اوراق تبعی هست که توی گزارش توجیه حتما باید مورد بررسی قرار بگیره و در واقع کمیته انتشار باید توجیه بشه که این منابع پیش بینی شده که در سر رسید اوراق به نکول نرسه. هدف اصلی این هستش که تا جایی که ممکن هست اوراق به نکول نرسه و هدف بعدی این هست که اگر به نکول رسید پورتفوی از وثایق وجود داشته باشه که بشه تعهدات از اون محل ایفا بشه. خب در مرحله بعدی اگر که در واقع کمیته انتشار موافقت بکنه با انتشار اوراق تبعی، عرض کردم پورتفوی توثیقی عرضه کننده رو مشخص میکنه، عرضه کننده موظف هست اون پورتفوی رو نزد شرکت سپرده گذاری توثیق انجام بده. بعد از اینکه توثیق انجام شد اوراق آماده انتشار هست و نکته خاص دیگه‌ای در این خصوص وجود نداره. چقدر زمان میبره این روندی که شما فرمودین؟ چقدر شرکت ها ممکنه طول بکشه این روند انتشارشون؟ طولانی نیست اگر که اون مدارکی که ارسال میکنن اشکالی نداشته باشه و عرضه کننده هم وظایف خودش رو به سرعت انجام بده میتونه در حدود 2 تا 3 هفته این اوراق منتشر بشه. در کمتر از 1 ماه؟ بله. خب کمیته انتشار برای بحث مدیریت ریسک اوراق یه سری شرایطی رو برای عرضه کننده مشخص میکنه. یکی اینکه خب عرضه کننده باید منابع مالی کافی برای تسویه اوراق داشته باشه که عرض کردم در گزارش توجیهی باید این ذکر شده باشه و قابل صحت سنجی باشه. پورتفوی از وثایق هست که خب میزان اون وثایق به اندازه 100% تعهد عرضه کننده در سر رسید هست، ولی برای قیمتگذاری سهامی که به عنوان وثیقه گرفته شده از حداقل قیمت 1 سال اخیر بازار خرد اون سهم استفاده میشه. نکته بعد این هست که خب وثایق باید متنوع باشه و البته به حجم انتشار هم این ارتباط داره که هرچی حجم بالاتری باشه وثایق متنوع‌تری گرفته میشه، با این هدف که اگر که اوراق به نکول رسید این وثایق قابلیت نقدشوندگی داشته باشن و بشه در ازش برای ایفای تعهدات استفاده کرد. اگر که به تبع عرضه کننده رتبه اعتباری داشته باشه حجم این وثایق میتونه کاهش پیدا بکنه. اون 100% که عرض کردم 100% ارزش تعهد در سر رسید میتونه با توجه به رتبه اعتباری عرضه کننده تا 55% کاهش پیدا بکنه. اینجا شرکت های رتبه بندی میتونن وارد بشن و به عنوان رکن حالا رتبه بندی بخوان اون کاهش وثایق و زمان ما داشته باشن یا نه؟ بله بله، قطعا اتفاقی که میفته به همین شکل، یعنی عرضه کننده از طریق شرکت رتبه بندی اون رتبه اعتباری خودش رو کسب میکنه و بعد این رو به کمیته انتشار ارائه میده تا وثایقش کاهش پیدا کنه. یعنی این یه الزامه که شرکت ها حتما رتبه بندی بشن تو این زمینه؟ نه الزام نیست، فقط یه مزیت براشون که بابا اون وثایقی که ارائه دادن حجمش کمتر بشه. خب نکته آخری که بنده در خدمتون هستم بحث مزیت‌های انتشار اوراق تبعی هست. خب مزیت اصلی این اوراق سرعت انتشارش هست. عرض کردم اگر که فرایند بدون مشکل انجام بشه در حدود 2 تا 3 هفته یا کمتر از 1 ماه این اوراق میتونه منتشر بشه. بحث هزینه انتشار هست که با توجه به اینکه ارکان خیلی محدودی داره، ارکانش زیاد نیست نسبت به سایر ابزارهایی که در بازار سرمایه مورد استفاده قرار میگیره، هزینه انتشار این اوراق خیلی کمتر هست. مورد آخر هم خب صندوق‌های سرمایه یا اون خریدارانی که اوراق تبعی رو خرید میکنن به دلیل اینکه خب مدیریت ریسک خوبی توی کمیته انتشار اتفاق افتاده و یه سری قوانین مصوب در حوزه صندوق‌های سرمایه‌گذاری با درآمد ثابت وجود داره، این صندوق‌ها
یکی از مشتریان اصلی اوراق طبعی هستند و اگر که عرضه کننده نسبت به انتشار اوراق اقدام بکنه، این صندوق ها وارد میشن و خرید رو انجام میدن و نیازی به بازارگردانی خاصی روی این اوراق وجود نداره.